دوستان امروز میخوام بحث پروپوزال نویسی با هوش مصنوعی رو براتون توضیح بدم. سعی میکنم تمام مراحل نگارش یک پروپوزال پژوهشی رو، پرامپت هایی که شما نیاز دارید به هوش مصنوعی بدید تا تمام این مراحل رو در واقع به شما کمک کنه که اینو بنویسید. اینا رو سعی میکنیم با هم کار کنیم. این جلسه مخاطب این ویدیو تمام پژوهشگران، دانشجویان، اساتید دانشگاه هستن که قصد دارن راجع به یک موضوع پژوهشی پروپوزال یا پیشنهادیه تحقیق بنویسن. حالا میتونه این تحقیق یه تحقیقی باشه تو سطح کارشناسی ارشد یا دکتری، یا یه تحقیقی باشه که در حد عرض شود که ملی باشه، یه پروژه بزرگ پژوهشی باشه، فرقی نمیکنه. به هر حال تمام مراحل نوشتن پروپوزال، از طراحی سوال تحقیق یعنی یافتن موضوع مناسب، طراحی سوال تحقیق، بیان مسئله، اهمیت و ضرورت تحقیق، عرض شود که ادبیات تحقیق و بقیه مراحل رو انشالله امروز با هم میریم جلو و شما در انتهای این جلسه اون چیزی که به دست میارید اینه که چگونه از هوش مصنوعی استفاده کنید تا فرایند نوشتن پروپوزال پژوهشی رو با کیفیت بالا و سرعت خوب در واقع انجام بدید. خب یه پروپوزال پژوهشی دوستان 4 قسمت اصلی داره. من به ترتیب این قسمت ها رو، هر کدوم از این قسمت ها باز خودش یک زیرشاخه هایی داره، یه تیترهایی داره، به ترتیب اینا رو با هم میریم جلو. در انتهای جلسه هم 5 نکته خیلی مهم که شما باید حتما اینها رو رعایت کنید و یه کارهایی در واقع باید انجام بدید. این 5 تا نکته رو من توضیح میدم براتون که اگر این 5 تا رو رعایت نکنید کل این فرایند در واقع درست انجام نخواهد شد. بنابراین اون 5 نکته رو حتما در نظر داشته باشید که بعد از اینکه تمام مراحل رو توضیح دادم اون 5 نکته رو مفصل راجبش صحبت خواهم کرد. خب اجازه بدید من اسلایدم رو با شما شیر کنم تا بتونید مطالب رو ببینید. دوستان سوالی داشتید تو قسمت کامنت ها بپرسید. من اواسط جلسه و انتهای جلسه سوالات رو نگاه میکنم و انشالله پاسخگو خواهم بود. خب ببینید 4 تا بخشی که پروپوزال پژوهشی داره ایناست. یکی مقدمه است که خودش شامل چند بخشه. لیترچر ریویو یا مرور ادبیات، این خودش 6-7 قسمت داره. بحث متدولوژیه که شما توش در واقع روش جمع‌آوری داده ها، استراتژی نمونه گیری و روش تحلیل داده ها رو اونجا راجبش توضیح میدین. و قسمت آخرم پرکتیکالیتیه که شما تو اون قسمت باید مراحل اجرایی تحقیقتون رو توضیح بدید و زمان و منابعی که برای هر قسمت در واقع دارین اختصاص میدید اونو توضیح بدید. این نکته هم در نظر داشته باشید که اگر دارید برای دانشگاه پروپوزال می‌نویسید، یعنی برای کارشناسی ارشد دکتری دارید می‌نویسید، دانشگاه شما یک تمپلیت یا یک فرمت خاصی برای پروپوزال نویسی داره. با یه اختلاف کمی دانشگاه‌های مختلف، سازمان‌های مختلف ممکنه فرمتشون با هم یه مقدار اختلاف داشته باشه، ولی کلیتش همیناییه که من امروز عرض می‌کنم. یا ممکنه شما برای سازمانی بخواید یه پروپوزال پژوهشی بنویسید، به شما بگن طبق این فرمت این پروپوزال رو بنویس. حالا ممکنه یه ذره جاهاشو اینور اونور بکنن، یک سری موارد رو حذف کنن، یه چیزایی اضافه کنن، ولی اصل داستان رو من امروز براتون ان شاءالله توضیح میدم. خب تو قسمت مقدمه اولین کاری که باید انجام بشه اینه که خب ما یک در واقع فیلد پژوهشی رو اول انتخاب میکنیم. این فیلد پژوهشی خیلی عمومیه، خیلی کلیه و هنوز سوال قابل پژوهش، سوال مشخص و شفافی ما نداریم. تو تقریبا اکثر پژوهش‌ها اینجوریه. گرچه بعضی از پژوهش‌ها هست که از همون اول یه سازمانی یا یه استادی به هر حال یه سوال مشخص برای شما
در نظر میگیره و از همون اول سوال شما مشخصه. ولی معمولا اینطوریه که پژوهش‌ها شما اول وارد یه فیلدی میشید، مثلا توی یه رشته‌ای دارید تحصیل میکنید یا میخواین کار بکنید توی رشته تخصصی، یک موضوع کلی دارید. این که این موضوع کلی رو شما تبدیلش کنید به یه سوال پژوهشی مناسب که این سوال یه ویژگی‌هایی داشته باشه که قابل پژوهش باشه، سوال ارزشمندی باشه، گپ تحقیقات قبلی رو بتونه پوشش بده یا بتونه یه کاربردی داشته باشه برای حل مسائل مختلفی که حالا تو جامعه هست، تو سازمان‌ها هست اینا. پس شما اول نیاز دارید که این پرامپت ها رو مثلا میتونید بدید. برای شروع میخواین ایده بگیرید برای اینکه اون موضوع کلی خودتون رو تبدیل بکنید به سوالات ارزشمند پژوهشی. این پرامپت رو میتونید بهش بدید generate مثلا 5 potential research topics. البته اولی تاپیکه، مثلا شما یک فیلدی رو دارید، مثلا تو رشته مدیریت، اون اولی اصلا راجع به تاپیکه. یعنی شما مثلا تو رشته مدیریتی میخواید بدونید تو رشته مدیریت 5 تا موضوعی که خیلی برای تحقیق مناسب هستن و در واقع موضوعات هات تاپیک بهش میگن، اینا چیا هستن. خب اون پرامپت اول میتونید بدید. بنابراین یک رشته تحصیلی رو اونجا روی جای your field میذارید، مثلا رشته تحصیلیتون یا اون زیر شاخه علمی که میخواین روش کار کنید، این پرامپت رو میدید به شما، اون هات تاپیکای اون رشته رو میده. گفتم بعضی وقتا لازم نیست، شما سوال اصلا دارید و نیازی به این پرامپت نیست. بعد در ادامه شما ازش میخواین که ارزیابی کنه امکان پذیری و اهمیت هر کدوم از این 5 تا تاپیک که با این پرامپت بالا به شما داده. دونه دونه میذارید اینجا توی این قسمت اسپسیفیک تاپیک. اینجا هم که اون فیلد تخصصیتون، مثلا مدیریت، اقتصاد، روانشناسی، جامعه شناسی، هر رشته‌ای که هستید رو میذارید. دونه دونه اون 5 تایی که بهتون داده و میذارید اینجا و بهش میگید ارزیابی کن که امکان پذیری و اهمیت این تاپیکی که به من دادی رو در این رشته. خب این دو تا پرامپتیه که شما میتونید باش کار رو شروع کنید. خب البته دوستان، من راجع به این که شما موضوع پژوهشی خودتون رو با چه پرامپت هایی میتونید به سوال ارزشمند پژوهشی تبدیل بکنید یه ویدیو توی کانال گذاشتم که چند ماه پیش این ویدیو رو گذاشتم. این بالا سمت راست، راهکار کشف موضوعات پژوهشی با چت جی پی تی. نیم ساعت، حدود نیم ساعت 29 دقیقه اونجا من توضیح دادم، پرامپت های مختلفی رو مرحله به مرحله اونجا اجرا کردم و نشون دادم شما چجوری از یه تاپیک میتونید برسید به چند تا سوال ارزشمند برای پژوهش. الان دیگه نمیخوام اونا رو اینجا تکرار کنم چون خودش نیم ساعته و اونو برید تو اون ویدیو نگاه کنید که چجوری میتونید تاپیک رو به سوالات ارزشمند پژوهشی تبدیل کنید. ولی خب دو تا پرامپت کلی که میتونستید استفاده کنید الان براتون نشون دادم. برای بحث طراحی مسئله تحقیق، بیان مسئله، اونم براش یه ویدیویی ساختم، اونم تقریبا 29 دقیقه است، بالا سمت چپ اگه ببینید 8 روش عالی برای طراحی مسئله تحقیق با هوش مصنوعی. اونم مفصل اونجا توضیح دادم و تو این جلسه فقط یه اشاره کوتاهی بهش میکنم. نگارش اهمیت و ضرورت تحقیق، اینو هم براش یه ویدیوی 12 دقیقه‌ای ساختم، اینم اونجا میتونید داشته باشید. و بحث پیشینه تحقیق رو هم یه ویدیو مفصل 51 دقیقه‌ای ساختم، منتها این پیشینه تحقیق که تو کانال هست مخصوص پروپوزال نیست، به صورت کلی پیشینه تحقیق رو من اونجا توضیح دادم مفصل. امروز مفصل پیشینه تحقیقی که شما نیاز دارید برای پروپوزال بنویسید، چون تفاوت داره یه مقدار، اونو توضیح میدم براتون که خودش 6-7 مرحله است و مفصل امروز توضیح میدم. اصلا کلا بحث پیشینه تحقیق، لیترچر ریویو، میدونید که سه نوع ما داریم. یه پیشینه تحقیق برای پروپوزاله که امروز توضیح میدم براتون. یه پیشینه تحقیق فصل 2 پایان نامه شماست، از فراتر از پروپوزاله. خب خیلی هم حجمش بیشتره، هم نیاز به زمان بیشتری داره. یه پیشینه تحقیق هست یا لیترچر ریویو یا مرور ادبیات که این اصلا بهش میگن سیستماتیک لیترچر ریویو. اون اصلا میتونه یه پژوهش جداگانه‌ای باشه، اون خودش باز 10-15 تا انواع داره. بنابراین وقتی ما میگیم پیشینه تحقیق با یک انواع خیلی زیادی روبرو هستیم که اولین دسته‌بندیش همین ستاییه که گفتم. یعنی پیشینه تحقیق
برای عرض شود که پروپوزال، پیشین تحقیق برای فصل 2 پایان نامه یا یک قسمتی از یه پژوهش، پیشین تحقیق به عنوان یه مرور سیستماتیک. این سه تا رو حتما از هم جدا کنید. اون چیزی که تو این ویدیو اینجا تو کانال ویدیوشو ضبط کردم و حدود 1 ماه پیش گذاشتم، بحث پیشین تحقیق برای فصل 2 پایان نامه است یا پیشین تحقیق برای یک پژوهش خاص که اون پژوهش در واقع ممکنه کیفی باشه، کمی باشه، میکس متد باشه و این پیشین تحقیق معمولا برای اینکه مطالعات قبلی رو راجع به اون تحقیق ما مرور بکنیم انجام میشه. امروز هم که میخوام پیشین تحقیق مخصوص پروپوزال رو بگم که حجمش معمولا 4-5 صفحه است، ولی خب تیتراژ یه مقدار با این پیشین تحقیقی که اینجا ویدیوشو گذاشتم تفاوت داره و این تفاوتاشو امروز عرض میکنم خدمتتون. این دوتا باز با بحث مرور سیستماتیک که خودش پیشین تحقیق مثلا جداگونه و خیلی مفصله و گفتم انواعش 10-15 تا نوع داره و اینها باز متفاوته. خب حالا چیزی که هست اینه که دوستان این مواردی که گفتم به جز پیشین تحقیق همشون توی مقدمه میان، یعنی طراحی سوال تحقیق، بیان مسئله، اهمیت و ضرورت تحقیق، اهداف تحقیق، حالا اگه فرضیه داشته باشه تحقیق، فرضیه ها، اینا همشون تو بحث مقدمه میان و گفتم ویدیو براشون ساختم، ویدیوها رو نگاه کنین. امروز فقط یه اشاره کوتاهی بهشون میکنم. خب اولین پاراگراف مقدمه پروپوزال شما با این پرامپت میتونه با کمک هوش مصنوعی نوشته بشه. شما اینجوری شروع میکنیم که I want to conduct research on، تاپیکتون رو فرض کن پیدا کردین دیگه از طریق پرامپت قبلی که توضیح دادم. تاپیکتون رو جای این 3 نقطه میذارید. خب در ادامه بهش میگید که provide some background contextual information for the reader. یک در واقع توضیح اجمالی، یک کلیاتی رو راجع به این موضوع تحقیق برای خواننده من تهیه کن، درست کن در یه پاراگراف مثلا نیم صفحه و توش explain any core concepts and terminologies، همه اصطلاحات و مفاهیم تخصصی رو که مرتبط به این کانتکست هست، مرتبط به این موضوع هست در واقع توضیح بده و طوری توضیح بده ادامه someone who is not a topic expert will have the necessary information to understand the research problem that I will present in the next section of my research proposal. میگه طوری، بهش میگیم طوری اینا رو توضیح بده که کسی که تو این رشته متخصص نیست بتونه متوجه بشه که بیان مسئله من دقیقاً اون چیزی رو که من میخوام در واقع به عنوان مسئله بهش بپردازم و تو قسمت بعدی توضیح خواهم داد اونو متوجه بشه. یعنی این پاراگراف اول مقدمه‌ای باشه برای بیان مسئله من که در ادامه میخوام توضیح بدم و خواننده‌ای که متخصص نیست بتونه اینو بفهمه. پس ما ازش میخوایم که یک توضیحات کلی راجع به تاپیک ما بده، بیان مسئله ما رو در نظر بگیره. البته شاید بهتر باشه بعد از اینکه بیان مسئله رو حالا تهیه کردیم دوباره این پرامپت رو بدیم، منتها جاش قبل بیان مسئله است. تو پروپوزالی که دارید می‌نویسید جای این پاراگراف همون تو اول در واقع مقدمه پروپوزال، پاراگراف اول مقدمه. خب قسمت بعدی بعد از پاراگراف اول شما باید بیان مسئله رو بنویسید. برای بیان مسئله خب 2 تا پرامپت اینجا من براتون گذاشتم که 2 تا پرامپت ساده و خوب هستن و میتونید استفاده کنید. تاپیکتون رو میذارید و بیان مسئله رو ازش میخواین. اما بحث بیان مسئله رو نشونتونم دادم. من 8 تا روش تخصصی برای اینکه شما بیان مسئله رو راجع به یه موضوعی در بیارید توی ویدیو در واقع براتون
نشون دادم. ببین این ویدیویی که بالا سمت چپه 8 تا روش تخصصی برای طراحی بیان مسئله. اگر زمان داشتید، نیم ساعت اینا طول کشید، اگر زمان داشتین و خواستین بیان مسئله دقیقی در بیارید، به نظر من اون ویدیو رو ببینید کامل، اون 8 تا پرامپت رو بدید به هوش مصنوعی و بیان مسئله‌تون رو طراحی کنید. ولی اگه نه زمان زیادی نداشتید و می‌خواستید سریع بیان مسئله رو بنویسید، خب از همین 2 تا پرامپت میتونید استفاده کنید. همین 2 تا پرامپت که اینجا می‌بینید. اما بحث سوال تحقیق. برای سوال تحقیق هم تو کانال گفتم، ویدیو گذاشتم تو اون شکلی که نشون دادم بالا سمت چپ، بالا سمت راست نیم ساعت توضیح دادم که سوالات تحقیق رو چطوری میتونید طراحی کنید. یعنی تاپیک رو دارید، سوالات تحقیق رو طراحی بکنید. اونجا خیلی مفصل گفتم، ولی با این 2 تا پرامپت شما میتونید یه جواب اولیه به دست بیارید و اگر رضایت کننده بود، راضی شدید از جواب‌ها، همین رو استفاده کنید. یعنی تاپیکتون رو میدید و بهش میگید که formulate چند تا focus research question for a study on، اینجا تاپیکتون رو میذارید. بعد در ادامه اون ریسرچ کوئسشن هایی که به شما میده میتونید بذارید تو پرامپت دوم، بگین ریفاینشون کن تا سوالاتی بشن که خاص باشن و برای پژوهش مناسب تر باشن. تو این پرامپت دوم اینو ازش میخواد. مثلا اینجا 3 تا 5 تا سوال رو به شما پیشنهاد میده، دونه دونه سوالا رو میذارید تو این پرامپت دوم، تو این قسمت سوالا رو میذارید با این پرامپت، سوالا رو متن سوالا رو، اون فرمت و گرامر و استراکچر سوالا رو براتون طوری تغییر میده که سوالها برای پژوهش مناسب تر باشه، بهبودش میده سوالا. خب اینم از بحث سوالها. خب حالا بریم سراغ لیترچر ریویو. الان تقریبا مقدمه نوشته شد و اهمیت و ضرورت تحقیق هم که گفتم، ویدیوشو جدا ساختم و 12 دقیقه اونجا توضیح دادم که اهمیت و ضرورت تحقیق رو چطوری بنویسید. پس این بحث سوال تحقیق، پاراگراف اول که کلیاتی راجع به تحقیقه، بیان مسئله، اهمیت و ضرورت تحقیق، اهداف تحقیق، و تو پاراگراف آخر مقدمه هم یک توضیحاتی راجع به این که چرا این سوال تحقیق مهمه و چرا این سوال شما انتخاب کردید باید بهش بدید، تو پاراگراف آخر مقدمه پروپوزال. این هم اونجا میذارید. حالا میریم سراغ لیترچر ریویو که بخش دوم پروپوزاله. خب این لیترچر ریویو 2 تا پرامپت کلی اینجا میتونید بدید که گفتم اگر میخواین فقط یک پروپوزال سریع آماده بکنید و هنوز فعلا کیفیتش خیلی براتون مهم نیست، از همین 2 تا پرامپت میتونید استفاده کنید. خب ولی اگه میخواین مفصل لیترچر ریویو رو که حدود 5 صفحه الی 10 صفحه بیشتر نیست برای پروپوزال، کامل بنویسید، دقیق بنویسید، این مراحلی که حالا در ادامه توضیح میدم اینا رو باید طی کنید. ببینید اول باید هدف از ریویو رو بنویسید که بهتون میگم چه پرامپتایی بدید تا هدف از ریویو نوشته بشه. هدف از مرور ادبیات تحقیق، هدف از لیترچر ریویو. بعد باید محدوده و تمرکز ریویویی که دارید انجام میدید رو بنویسید. بعد چارچوب نظری رو باید بنویسید که مفصل امروز توضیح میدم بهتون. 3-4 تا پرامپت هم معرفی میکنم براتون که چجوری چارچوب نظری بنویسید. این خیلی مهمه. ویدیو هم هنوز براش ضبط نکردم، تو کانالم نذاشتم. تو قسمت 4 شما باید در واقع تحقیقات تجربی empirical research رو، اینا رو، مفاهیمشون و مضامینشون و روندهای تاریخیشون و روش‌های تحقیق رو در تحقیقات تجربی اینجا بیایید تحلیل کنید و توضیح بدید. بعد همین تحقیقات تجربی رو مورد 4 و 5 و 6 کلاً مرتبط به تحقیقات پیشینن. یعنی تحقیقات تجربی پیشین، یعنی تحقیقات، وقتی میگم تحقیقات تجربی empirical research یعنی تحقیقاتی که داده جمع کردن، حالا داده‌های کیفی، کمی یا از روش میکس متد استفاده کردن. تحقیقاتی که ریویو نبودن، تحقیقاتی که رفتن مثلا با افراد مصاحبه کردن، داده جمع کردن، یا پرسشنامه یا فوکوس گروپ یا داده‌های آمار ارقام سازمان‌ها و اینا رو جمع کردن.
به هر حال امپریکال ریسرچ اینا هست. این تحقیقات رو شما پس تو قسمت 4 و 5 و 6 اول باید مفاهیم مهمشون رو، یعنی یک تحلیل مضمون انجام بدید، یک دسته‌بندی مفاهیم انجام بدید، دسته‌بندی موضوعی انجام بدید براشون. مثلا بگین اینا کلا به 3 قسمت تقسیمشون کنید، فرض کنید به 5 قسمت تقسیمشون کنید بر اساس مضامین خاص یا بر اساس مفاهیم خاص، خب یا روش‌های تحقیقی که به کار بردن. مثلا بگین 10 تا از مطالعات پیشین این روش‌های تحقیق رو به کار بردن، 20 تاشون این روش تحقیق رو به کار بردن، 50 تاشون روش تحقیق سوم رو به کار بردن. اینا رو پس بر اساس یک سری پارامترهای مهم از جمله مفاهیم کلیدی، مضامین، روندهای تاریخی، بعضی وقتا شما بعضی وقتا توی یک حوزه پژوهشی بر اساس روندی که اتفاق افتاده، مثلا 40 سال پیش این روند شروع شده، این تحقیقات انجام شده، رسیده به اینجا، یه 5-6 سال بعد تحقیقات روندش تغییر کرده، اینجوری شده. پس به لحاظ تاریخی هم شما میتونید تحقیقات پیشین رو تحلیل کنید. اینا همه رو با کمک هوش مصنوعی. ششم این که شما کریتیکال آنالیسیس بکنید مطالعات تجربی رو، یعنی نقاط قوت، نقاط ضعف، اینا رو مقایسه بکنید با هم و نقاط قوت و ضعفشون رو بگید و پیشنهاداتی بدید برای که نقاط ضعف برطرف بشه، نقاط قوت ادامه پیدا کنه. برای تحقیقات آتی پیشنهاد بدید. این میشه بررسی انتقادی. و در نهایت باید یافته‌هاشون رو ترکیب کنید. یافته‌هایی که همدیگر رو تایید کردن، مثلا این 5 تا مطالعه یه یافته به دست آوردن مثل هم. مثلا این 5 تا مطالعه نشون دادن که مثلا تاثیر استفاده از شبکه‌های اجتماعی روی اضطراب مثلا اضطراب رو زیاد می‌کنه. مثلا اونایی که یافته‌هاشون شبیه هم بوده دسته‌بندی کنید یه جا، اونایی که یافته‌های متناقض داشتن اونا رو بیارید بگید اینا مثلا یافته‌هاشون با هم دیگه جور در نمیاد، علت این تناقض یافته‌ها رو بتونید توضیح بدید. این بحث ترکیب یافته‌ها یا تفسیرم توش میتونه باشه. خب حالا قبل از اینکه این 6 تا رو ما شروع کنیم که خیلی هم مهمه، بخش مهم پروپوزال اینه تو این قسمت دوستان، چون شما تو پروپوزال در واقع این پروپوزال میخواد بشه، اگه دانشجو هستید این پروپوزال شما بعداً میشه فصل 1 یعنی کاملش میکنید میشه فصل 1. خب و شما این قسمت لیترچر ریویو رو بعداً باید کاملتر بکنید بیارید تو فصل 2 و در نهایت این لیترچر ریویو که اصلا پایه تحقیق شما رو درست میکنه. شما فصل 5 رو باید در واقع اون چیزی که از لیترچر ریویو به دست آوردید رو با یافته‌های تحقیقتون ترکیب کنید، فصل 5 رو بنویسید. این خیلی مهمه پس که ریویو رو اونجا خوب انجام بدید. ضمن اینکه این ریویو بعداً میتونه در ادامه تحقیقتون نقش در واقع یک مدلی رو برای تست به شما بده. بعضی از تحقیقات اینجوریه، یعنی از ریویو شما مدل رو در میارید، مدل تحقیقتون رو در میارید، بعد تو تحقیق شما میشه تست اون مدل. یعنی ریویو در واقع پایه تحقیق شماست. اینو باید قوی انجام بدید. قوی انجام ندید کل تحقیقتون تحقیق ضعیفی خواهد بود. خب قبل از اینکه اینو من توضیح بدم، فقط دوستانی که نمیدونن ما کانال تلگرام داریم که اسلاید همین ویدیو رو اونجا به اشتراک میذاریم با دوستان. آدرس کانال تلگرام اونجا گذاشتم، تو توضیحات زیر ویدیو هم هست. دوستانی که عضو نیستن حتما عضو بشن. اینم پلیلیستای اصلی کاناله که لینک این پلیلیست ها توی توضیحات همین ویدیو هست و ما ویدیوهایی که میسازیم تو کانال میذاریم عمدتاً در مورد این 4 تا موضوعه، یعنی آموزش هوش مصنوعی جدید، رایگان و محبوب، مقاله نویسی با هوش مصنوعی، پرامپت نویسی هوش مصنوعی و نگارش پروپوزال با هوش مصنوعی. حالا شاید بگید خب این جلسه که داری نگارش پروپوزال با هوش مصنوعی رو میگی، این دیگه چه پلیلیستیه؟ توجه داشته باشید پروپوزال نویسی من دارم کلیاتشو میگم، این جلسه جزئیاتشو، مثلا همین بحث فرض کنید طراحی چارچوب نظری با کمک هوش مصنوعی، من حالا امروز 3-4 تا پرامپت بهتون میدم، ولی حداقل 5-6 تا ویدیو دیگه هم میشه براش ساخت که جزئیاتش اونجا تو اون ویدیوها توضیح داده بشه. و بقیه موارد پروپوزال نویسی هم همینطوره. و نکته دیگه هم این که سازمان‌ها، دانشگاه‌ها، پژوهشگاهایی که میخوان دوره‌های آموزشی در خصوص کاربردهای هوش مصنوعی
در آموزش، پژوهش، در مدیریت، کسب و کار، فعالیت‌های روزانه، مشاغل تخصصی برگزار بشه. این آمادگی ما داریم که این دوره‌های آموزشی رو برگزار کنیم. من تو سازمان‌های مختلف برگزار کردم دوره‌ها رو. سازمان‌های بزرگ کشور که حالا اینجا اسمش رو بخوام بگم خیلی طولانی میشه، و دوستان، پژوهشگران، دانشجوها، اساتید دانشگاهی که میخوان در مورد بکارگیری هوش مصنوعی در پژوهش و کارهای تخصصی مشاوره دریافت بکنن، برای اینم ما در خدمتتون هستیم. آیدی تلگرام من توی توضیحات زیر همین ویدیو هست، از اون طریق میتونید با من در ارتباط باشید. ضمن اینکه تو کامنت های همین ویدیو هم شما میتونید در واقع با من در ارتباط باشید. من الان کامنت ها رو نمیبینم، اینجا ببینم. بله، حالا یا دوستان کامنت نذاشتن یا من نمیبینم. هر حال خب بریم سراغ ادامه داستان. که خب حالا پس ما بخش اول پروپوزال رو رد کردیم و اومدیم بخش دوم که لیترچر ریویوه. پاراگراف اول لیترچر ریویو شما این پرامپت رو میدید به هوش مصنوعی برای پاراگراف اول. My research question is، سوال تحقیقتون رو یا سوالات تحقیقتون رو میدین بهش، بعد میگین write a paragraph about the purpose of the review. یعنی تو پاراگراف اول لیترچر ریویو یا مرور ادبیات تحقیق شما هدف از نوشتن این مرور ادبیات رو اونجا باید بنویسید، توضیح بدید. با این پرامپت شما میتونید هدف رو بخواید که هوش مصنوعی برای شما توضیح بده. البته پاسخهایی که هوش مصنوعی میده شما در نهایت باید اینا رو ریفاین کنین، بهبود بدین، کامل کنین و عین پاسخها رو قرار نیست بذارید تو پروپوزالتون. این حواستون باشه. حالا تو قسمت اخلاق و پژوهش اینا رو بیشتر توضیح میدم. خب قسمت بعدی پاراگراف، این پس پاراگراف اول بود. تو پاراگراف دوم شما در مورد هیته ریویویی که میخواین انجام بدید و تمرکزش باید چیزایی رو بنویسید در حد یک پاراگراف و با این پرامپت شما میتونید از هوش مصنوعی بخواید که اینو برای شما بنویسه و درفت اولیه در واقع این موضوع رو برای شما تهیه بکنه. شما ازش میخواین write a paragraph about the scope and focus. Define the scope of the video, of the review, including the specific areas or themes that will be covered. برای لیترچر ریویو پروپوزال من. این پس شد پاراگراف دوم. بخش بعدی که بسیار مهمه، theoretical framework، یعنی چارچوب نظری تحقیق رو شما باید اینجا طراحی کنید. این خودش بحث مفصلی داره و من سعی میکنم کلیاتش و مهماش رو الان بگم خدمتتون. احتمالاً ولی یک ویدیو جداگانه من براش درست بکنم هفته‌های بعد، مثلا هفته بعد یا 2 هفته بعد، این بحث theoretical framework رو اونجا مفصل‌تر توضیح بدم. ولی خب اصل داستان الان میگم خدمتتون. بله دوستان تشکر کردن، خیلی ممنون، متشکرم از همه دوستان. خب 2 تا پرامپت ساده‌ای که میتونید برای theoretical framework بدید این 2 تا پرامپت. ببینید برای تمام این قسمت‌های نوشتن پروپوزال شما میتونید یه پرامپت ساده بدید. یعنی خیلی ساده بهش بگید یه الان اینجا recommend appropriate theoretical frameworks for studying تاپیکتون رو بنویسید یا سوال تحقیقتون رو بنویسید. ممکنه جواب خوبی هم به شما بده، خب ولی معمولا جوابی که میده کیفیت متوسطی داره. شما برای که theoretical framework رو با کیفیت بالا بنویسید، در ادامه حالا بهتون میگم چیکار باید بکنید. ولی خواستید تو زمان کم یه theoretical framework داشته باشید برای کارتون، یه چارچوب نظری داشته باشید، از طریق همین 2 تا پرامپتی که اینجا گذاشتم میتونید اینو داشته باشید. اما اگه بخواید وقت بیشتری بذارید و چارچوب نظری رو دقیق‌تر طراحی کنید با کمک هوش مصنوعی، این عبارت رو اول بهش میدید. اول سوال تحقیقتون رو بهش میدید. My research question is، سوال تحقیقتون رو مینویسید. بعد میگید based on the following 6 steps
بر مبنای 6 تا مرحله‌ای که در ادامه به توضیح میدم مبانی نظری یا چارچوب نظری تحقیق منو طراحی کن. حالا اون 6 تا چیا هستن؟ اینا هستن 6 تا مرحله‌ای که لازمه شما، یعنی 6 تا سوال از هوش مصنوعی میپرسید به ترتیب، پاسخاشو همینجوری کنار هم که بذارید به ترتیب میشه چارچوب نظری با دقت بالاتر و با جزئیات بیشتر. این 6 تا چیاست؟ چارچوب نظری، اون کار اولی که باید برای طراحی چارچوب نظری انجام بشه شناسایی مفاهیم و متغیرها و سازه های تحقیق، سازه های مهمی که مرتبط به سوال تحقیقه. پس اینو ازش میخوایم. بهش میگی identify key concepts and variables based on the research question and literature review. خب چون شما قبلش در واقع پرامپت ها رو دادید رسیدید به اینجا، دیگه لازم نیست بگید سوال تحقیق من چی بود یا در واقع ادبیات تحقیق من چی بود و اینا. اینجا میدونه، مگه اینکه مثلا این سوال یه دفعه بخواید بپرسین اطلاعات بیشتری باید بهش بدید. ولی اگه سوالا رو هم از اول پرسیدید رسیدید به اینجا دیگه میدونه سوال تحقیق شما چیه، بیان مسئله‌تون چیه، هر شود که اهمیت ضرورت تحقیق، این کاری که قبل انجام دادین همه رو داره، یعنی حافظه داره هوش مصنوعی. و خب اینجا وقتی بهش میگید برو مفاهیم و متغیرهای اصلی رو شناسایی کن، میدونه که برای چه سوال تحقیق باید این کار انجام بده. تو قسمت دوم بهش میگید برو تئوری ها و مدل هایی که مناسب هستند برای پاسخ به این سوال تحقیق، اونا رو هم پیدا کن. تو قسمت سوم که اینجا من یادم رفته زردش کنم، این سومی، شما میگین برو عوامل زمینه‌ای مثل متغیرهای مثلا مادریتور، مدییتور، عواملی که عوامل زمینه‌ای هستن، متغیر اصلی تحقیق نیستن ولی متغیرهای اصلی تحقیق رو تحت تاثیر قرار میدن، اونا رو برو پیدا کن. قسمت چهارم، حالا اینجا دیگه وارد ارتباط بین متغیرها میشید، میگید define relationships and hypotheses. حالا برو بر مبنای اون تئوری ها، مدل ها، مفاهیم اصلی، مفاهیم زمینه‌ای، متغیرهای زمینه‌ای، اینا رو که همه رو شناسایی کردی، حالا برو بر مبنای اینها روابط بین متغیرهای اصلی تحقیق و اون تأثیری که متغیرهای زمینه‌ای میذارن رو متغیرهای اصلی، اونا رو هم مشخص کن. این در واقع اینجا چیکار میکنه؟ میره یه سری تئوری‌های مناسب رو برمی‌داره با هم قاطی میکنه، مفاهیم رو قاطی میکنه، معمولاً یه مدل درست میکنه. تو مرحله 5 ازش میخوان که اینو ویژوالایزش کنه. ببینید 5 گفتم دیولپ دیاگراماتیک رپرزنتیشن، یا بهش میگیم ویژوالایز کن. همین در واقع کاری که تو الان انجام دادی و ویژوالایز کن، یعنی ترسیم کن به صورت یه مدل. اینجا میبینید یه چیزی برای شما ترسیم میکنه که تو اون مدل نشون میده که متغیرهای اصلی شما چیا هستن، هر کدوم رو اون یکی چه تأثیری داره میذاره. اینا رو تو مدل نشون میده. معمولا این مدل طراحی میکنه برای شما. و در قسمت آخرم که بهش میگید justify the framework، توضیح بده. اینجا دیگه بعد تبیین میکنه برای شما explain why the chosen theories and models are appropriate for the research. اینجا توضیح میده که چرا این تئوری ها و این مفاهیم اصلی رو اینجوری انتخاب کرده. این توضیحات رو به شما میده. شما این 6 تا سوال وقتی اینا رو خروجیاشو بذارید کنار هم، این میشه مبانی نظری شما. و ما همین دیروز پریروز اینا داشتیم، همین در واقع مراحل. و البته ما 3 مرحله‌ای رفتیم دیروز، الان اینجا جزئیاتش رو من بیشتر کردم و اینو عملا برای یه پروژه ما دیروز پریروز انجام دادیم، دیروز بود فکر کنم من. و واقعا خیلی کمک کننده بود و هوش مصنوعی خیلی واقعا با دقت بالا و کیفیت خوبی این کار رو برای شما انجام میده. کسی که متخصص باشه توی حوزه‌ای بعد این خروجی‌ها رو میتونه مثلا بگه آقا این قسمتاشو حذف کنه، یه جاییشو اضافه کنه. بحث فالوآپ کوئسچن ها هست که وقتی شما اینا رو میدین بهش، اگه متخصص باشین، مطالعه خوب داشته باشید، ادبیات خوب ریویو کرده باشید، میدونید که برای هر سوالی که از این 6 تا بهش میدید دوباره فالوآپ کوئسچن هایی که باید بدین رو میدونید چیه.
ولی تخصص نداشته باشید خب خروجیایی که میده به تبع کیفیتش پایین‌تره، چون شما نمیدونید در ادامه چه سوالاتی باید بپرسید. ولی بازم کار شما رو اگه حتی تخصص هم نداشته باشید به میزان زیادی بهبود میده کار شما رو. خب برای تئوریتیکال فریمورک این پرامپت رو هم میتونید بدید که ما دیروز از این پرامپت استفاده کردیم و اجراش کردیم. به جای اون 6 مرحله این 3 تا اصلیاشو در واقع میگیم بهش. یه تفاوتش هم اینه که اینجا ما پرامپتی دادیم که در واقع داریم بهش میگیم create a meta framework that outline the guidelines and principles for designing a theoretical framework. داریم بهش میگیم که به من بگو چه سوالاتی ازت بپرسم مرحله به مرحله تا بتونم یه theoretical framework طراحی کنم. یعنی اون 6 تا سوالی که ازش پرسیدیم با جزئیات بیشتر میره مثلا 10 تا 20 تا سوال طراحی میکنه برای ما. اگه وقت بیشتری داشتید این پرامپت رو بدید بهش که اینجا دیگه ممکنه 20 تا سوال به شما بده، دونه دونه اون سوالا رو بعد بپرسید ازش، یا میتونید دونه دونه هم نپرسید، بگید که بر اساس این سوالایی که دادی حالا مثلا این موضوع خاص رو براش یک چارچوب نظری آماده کن، دیگه فقط سوال نده، سوالا رو خودت جواب بده. اینم پس یه روشه که میتونید استفاده کنید. خب الان کجاییم ما تو قسمت دوم، یعنی لیترچر ریویویم. پاراگراف اول رو گفتم، پاراگراف دومم گفتم، چارچوب نظری رو هم گفتم. الان رسیدیم به امپریکال ریسرچ، تحقیقات تجربی. پس تو قسمت دوم پروپوزال هستیم. اینجا باید 4 تا سوال مهم بپرسیم ابتدای این قسمت که حالا به فارسی بخوایم بگیم مرور تحقیقات قبلی مثلا، یا مرور تحقیقات تجربی. تیترش اینه. این 4 تا پرامپت رو برای شروع این تیتر میتونیم بهش بدیم و اینجا بهش میگیم که تحقیقات تجربی رو بر اساس مضامین مهم، روندها، مفاهیم اصلی سازماندهی کن. تو پرامپت دوم بهش میگیم اون مطالعاتی رو که تاثیرگذارتر هستن، مهمتر هستن، اونا رو پیدا کن چون اینا بعداً به دردمون میخورن. بعد میگیم اینا رو خلاصه کن، مطالعاتی که اخیراً انجام شده، حتی سالش هم میتونید مشخص کنید. و روندهای تحقیقات فعلی و آتی رو مشخص کن، گپ‌های تحقیقاتی رو هم به ما نشون بده. و پرامپت چهارم ما بهش میگیم که برو و روش تحقیق این مطالعات تجربی رو، روش‌های تحقیقشون رو برای من دسته‌بندی کن و نقاط قوت و ضعفشون رو بگو. اینم خیلی مهمه. بعداً تو قسمت بعدی که متدولوژی سلکشنه، میخواین انتخاب کنید روش تحقیقتون رو، این چهارمی خیلی به شما کمک میکنه. حالا اونجا توضیح میدم چجوری. خب قسمت بعدی بحث تحلیل انتقادی مطالعات پیشینه. خب دوستان یک چیزی رو من یادم رفت که توضیح بدم. ببینید قبل از بحث لیترچر ریویو یه بحثی ما داریم که شما باید مطالعات پیشین رو، این الان تو پرانتز دارم میگم خب چون مهمم هست یادم نره، شما قبل از اینکه وارد این لیترچر ریویو بشید، حالا تو پروپوزالتون میتونید نکنید این کارو. خب اگر وقتتون محدوده میتونید نکنید این کارو. یعنی مطالعات پیشین رو در حد 20 تا مطالعه از خود همین مثلا چت جی پی تی یا کلود یا هر هوش مصنوعی که دارین کار میکنید بگیرید و برید همونا رو بیارید تو پیشینه تحقیق پروپوزالتون. خب ولی اگه وقت دارید برید تو پایگاه داده سرچ کنید. قبل از اینکه تو پایگاه داده سرچ کنید کلید واژه‌های تحقیقتون از هوش مصنوعی بخواید که من اینجا اسلایدش یادم رفته بذارم. باید بگیم که این کلید واژه اصلیتون رو بنویسید، بگید که provide the full list of synonyms for the following academic keywords. بعد کلید واژه‌های تحقیقتون رو مثلا بذارید. یعنی به من لیست کاملی از
سینونیم ها، معادل های آکادمیک علمی که این کلیدواژه های من دارن بده. یعنی شما یک یا دو سه تا کلیدواژه دارید، ولی در از کلیدواژه‌هایی که به کار رفته تو مقالات و کتاب‌ها ممکنه 10 تا باشه، 15 تا باشه. اون کلیدواژه‌های معادل در واقع کلیدواژه اصلیتون رو اینجا از هوش مصنوعی بگیرید، برید تو پایگاه داده مثل اسکوپوس و اینها سرچ کنید، مقالات رو از طریق سرچ پیدا کنید. اگر وقت دارید و بودجه هم دارید، بعد به جایی که بیاین تو چت جی پی تی اینا رو بخواید این کار رو انجام بدید، برید از طریق سای اسپیس یا جنی یا الیسیت کتابخونه اونجا درست کنید. پی دی اف اون 20 تا 30 تا 50 تا مقاله‌ای که رفتید پیدا کردید و دانلود کردین رو تو کتابخونه‌تون دانلود کنید. بعداً در ادامه این پرامپت هایی که دارید میدید، میخواد تحقیقات تجربی رو، یعنی پرامپت هایی که تو اسلاید قبل بود و پرامپت های این اسلاید و اسلاید بعدی، اونجا از اون سه تا هوش مصنوعی که بهتون گفتم، حالا یکیش الیسیت یا سای اسپیس یا جنی، بپرسید. دیگه وقتی میپرسید میره همون 30 تا 50 تا مقاله‌ای که شما رفتید سرچ کردید، مقالات مهمی بودن، به دقت انتخابشون کردید، میره از تو اونا جواب میده به شما. خب دقت کارتون اینجوری میره بالا. البته خب یه مقدار هزینه داره براتون، چون باید اکانت پروفشنال اون هوش مصنوعی رو بگیرید. حالا یا الیسیت یا سای اسپیس یا جنی، سه تاشون خوبن. $20 $30 اینا باید پول بدید برای یه ماه اکانت رو بگیرید. خب وقتتون هم خب میگیره، ولی خب اگر وقت دارید یه مقدارم هزینه میتونید بکنید، اون کار خب پروپوزال قوی تری درست میکنه. ولی اگه نه وقت ندارید، میتونید با همین نسخه رایگان چت جی پی تی این پرامپت ها رو بدید و پروپوزالتون رو بنویسید. با یک کیفیت متوسط به بالایی پروپوزال براتون نوشته میشه. حالا این توضیح خواستم بدم که جزئیاتش رو اگه خواستین تو کامنت ها بپرسید، من توضیح میدم. من کلیتش رو عرض کردم. خب این کریتیکال آنالیسیس. تو کریتیکال آنالیسیس شما در واقع از هوش مصنوعی میخواین که این مطالعاتی که در واقع مطالعات مهمی که لیست کردین و بهش دادید، اینها رو کریتیکالی ایوالویت کنه، یعنی به صورت انتقادی ارزیابیشون کنه، یعنی نقاط قوت، ضعف اینا رو در بیاره و با هم مقایسهشون کنه و پیشنهاداتی بده برای اینکه نقاط ضعف چجوری میتونه برطرف بشه و گپ لیترچر رو بده و اون جاهایی که یافته‌های مطالعات با هم همدیگر رو تایید نمی‌کنن. یعنی یه سوال مشخص چند تا مطالعه جورای مختلفی بهش جواب دادن. این علتش چی بوده که جورای مختلفی جواب دادن؟ اینو بتونه علتاشو برای شما در بیاره. inconsistencies. بعد این به چه دردی میخوره؟ این اصلا در واقع، چون ببینید این پروپوزالی که شما دارید مینویسید، این حالت رفت و برگشتی داره، حالت خطی نداره. فکر نکنید شما پروپوزال از اول همین مراحلی که من گفتم می‌نویسید تا آخر. نه، اینجوری نیست. شما الان مثلا تا اینجا اومدید، به اینجا که میرسید میبینید که مثلا کریتیکالی میره ایوالویت میکنه ادبیاتو برای شما، گپ‌های تحقیق اینجا در میارین دیگه کامل‌تر. بعد میبینید اصلا سوال تحقیقتون رو باید تغییراتی توش بدید. برمیگردید اون اول، مرحله اول. سوال تحقیقتون رو مقدار تغییر میدید. پس این اصلا کل فرآیند نوشتن پروپوزال فرآیند ایتریتیوه، یعنی رفت و برگشتیه. یعنی شما فرآیند رو شروع میکنید، همینجور میایین جلو، اینجا مثلا اینجا که میرسید برمیگردید سوال تحقیقتون رو این مقدار تغییر میدید، دوباره باز مراحل رو دوباره باید طی کنید دیگه، چون سوال تغییر کرده. دوباره مراحل رو طی میکنید، میایین جلوتر، مثلا به قسمت متدولوژی میرسید، دوباره اونجا یه چیزایی متوجه میشید، برمیگردید مراحل قبلی. باز دوره این چرخه داره، میدونید، رفت برگشت، میرید برمیگردید. و مراحل بعدی بعضی وقتا به شما اطلاعاتی میدن، دانشی براتون ایجاد میشه که حتما باید برگردید مراحل قبلی رو یه تغییراتی توش اعمال کنید. بعد از چند تا رفت و برگشت پروپوزال پخته میشه دیگه، آماده میشه برای ارائه. پس این بحث تحلیل انتقادی. تو قسمت بعدی شما باید ترکیب داشته باشید، ترکیب کنید. یعنی اینجا از طریق این دوتا پرامپت بهش میگید یافته‌های مطالعات قبلی رو حالا ترکیب کن. و اینجا بعضی وقتا یه مدل ترکیبی هم حتی میتونید در بیارید از ترکیب یافته‌های مطالعات قبلی و جاستیفای کن. به من بگو که حالا مطالعات قبلی رو تو تحلیل انتقادی کردی، ترکیبم کردی،
تفسیرم، البته حالا تفسیرم اینجا من هست که حالا اینجا نذاشتم تفسیر رو، interpretation. تفسیر یعنی اینکه تضاد بین یافته های تحقیق رو بتونی توضیح بدی. اون کلمه تفسیر رو اینجوری بکنم. مطالعه انتقادی کردی، ترکیب کردی، تفسیرم کردی، حالا بیا به من جاستیفای کن که این سوال تحقیق من چجوری مطالعات قبلی رو میتونه کامل کنه. این پرامپت دومه دیگه. Justify the need for the proposed research based on the gap and limitation identified in the reviewed literature. حالا بیا توضیح بده که چرا این سوال تحقیق که من پیشنهاد دادم، خب این سوال تحقیق باید بتونه مطالعات قبلی رو کامل کنه دیگه. یعنی اون جایی که مطالعات قبلی خوب یافته‌های خوبی نتونستن ارائه بدن، یا اصلا سوالی طرح نشده، یا اگه سوالی طرح شده نتایج متناقضی ارائه شده، یا تو کانتکست‌های مختلفی بوده، شما توی کانتکست جدید داری کار می‌کنی، به هر حال نشون بدی که این تحقیق تو در ارتباط با تحقیقات قبلی جایگاهش کجاست. اینو ازش تو اون پرامپت دوم میخوایم. البته با این پرامپت هم هست. با این پرامپت هم شما میتونید clearly links my research question to the gaps and issue highlighted in the literature review. با این پرامپت هم شما تحقیق خودتون رو جانمایی میکنید تو بدنه دانش. این پرامپت هم بهش میدید و خروجیایی که میده و میذارید توی پروپوزالتون. البته یه راه اینه که دوستان شما بازم اگه وقت دارید این سوالات رو از 2 تا هوش مصنوعی بپرسید. حالا تو اون قسمت 5 تا نکته بهتون میگم، اونجا توضیح میدم مفصل، که از 2 تا هوش مصنوعی میتونید بپرسید، جوابا رو بدید به خودشون، دیسکاشن بین هوش مصنوعی ها درست کنید. جواب اینو بدید به اون، جواب اونو میدید به این، میگید نظرتون راجع به اون جواب اون یکی بگو. بعد اینا جواب ریچ میشه، هی غنی‌تر میشه. بعد این جوابا رو شما ترکیب میکنید، در نهایت خودتون باید بنویسید. عین این جوابا رو تو پروپوزال بذارید، به لحاظ اخلاقی قانونی اینا مشکل داره و شما در نهایت باید کل این خروجیایی که با این پرامپت ها میگیرید اینا رو ترکیب کنید، خودتون بهبودش بدید. این میشه کار خودتون بدن. درسته 70-80% رو به لحاظ فیزیکی و آماری اون انجام داده، ولی اون کار آخر رو باید خودتون انجام بدید. خب میرسیم به متدولوژی. گفتم سومین قسمت از یک پروپوزال پژوهشی متدولوژی. متدولوژی اطلاعاتی که تو قسمت قبل در واقع یه پرامپتی دادیم، گفتیم که برو روش تحقیق مطالعات قبلی رو، روش‌های تحقیقشون رو دسته‌بندی کن برای من. اون خروجیش اینجا الان به درد ما میخوره. حالا این 2 تا پرامپت اول که 2 تا پرامپت ساده و کلیه که میتونید بهش بدید که خیلی راحت بهش میگید proposal research design to investigate. سوال تحقیقتون رو میذارید، میگید تحقیق منو طراحی کن. سوال تحقیق رو میذارید، میگید طراحی کن. اینجا دیگه از اول تا آخر بهتون میگه چه داده‌هایی باید جمع کنید، از کجا جمع بکنید، چه تحلیلشون کنید، از کمی استفاده کنید، کیفی استفاده کنید. اینا رو یه پیشنهاداتی به شما میده. و تو پرامپت دوم هم بهش میگید که روش‌های کیفی و کمی که میتونم برای این تاپیک این موضوع استفاده بکنم چی هست. اونم باز به شما میگم. اما اگه بخواید دقیق‌تر بهش پرامپت بدید ایناست. دقیق‌تر اینه که شما بهش میگید This is the list of research methods used in the previous reviewed studies. اون روش‌های تحقیقی که تو قسمت قبل مطالعات پیشین تو همین حوزه استفاده کرده بودن و اینجا لیستشو بهش میدید تو این قسمت 3 نقطه. مثلا 5 تا 10 تا روش لیستو بهش میدید. بعد در ادامه ازش میخواین بگین compare and outline the strengths and weaknesses of each option. میگید همه این روش‌ها رو که مطالعات قبلی استفاده کردن تو تحقیقشون با هم مقایسه کن، نقاط قوت ضعفشون رو بگو و then recommended which is more suitable for my research. بعد به من بگو که کدوم یکی از اینا برای تحقیق من مناسبه و چرا. حالا باز در ادامه البته بهتر بود اینم بهش بگیم که من حالا اینجا نذاشتم، یادم رفته، که اگر روشی هست غیر از اینا
که حالا جدیدن اومده با توجه به تکنولوژی‌های جدید، پیشرفت‌هایی که تو تکنولوژی شده، یا به هر حال یه روش خلاقانه نوآورانه غیر از این روش‌هایی که قبلا به کار رفته، یه روش تحقیق جدید و نوآورانه‌ای هست، اونم به من پیشنهاد بده که بهتر از اینا مثلا باشه. اینم میتونید بهش بگید که من اینجا نیاوردم. پس این بحث انتخاب روش که خیلی هم مهمه. بعد بحث، خب دوستان حدود 52 دقیقه گذشت، من سعی می‌کنم اینجا رو دیگه یه مقدار سریع‌تر بگم تا برسیم به اون 5 نکته مهم. بحث دیتا کلکشنه که جمع‌آوری داده، روش‌های جمع‌آوری داده، یعنی داده ها رو چجوری جمع کنیم با پرسشنامه، مصاحبه، فوکوس گروپ، داده‌های سازمانی. اینم سوالاتی که میتونید ازش بپرسید راجع به جمع‌آوری داده. راجع به روش تحلیل، مثلا اگر فرض کنید به شما گفته روش تحقیقتون کیفیه، بعد شما مثلا خب روش‌های کیفی انواع دارن دیگه. خب حالا سیماتیک آنالیسیس باشه، گراند تئوری باشه، راجع به اینکه با چه روشی تحلیل کنید، اینم ازش می‌خوایم که روش‌ها رو به شما اینجا پیشنهاد میده. بحث اخلاق در پژوهشه که میتونید ازش بخواید، موضوعتون رو بدین، بگید راجع به موضوع من چه نکات اخلاقی ممکنه وجود داشته باشه که من حواسم نیست، اونا رو باید رعایت کنم. خب اینجا هم میتونید بهش توضیح بدید که من دارم از هوش مصنوعی استفاده میکنم برای اینکه یه نسخه اولیه از پروپوزالم تهیه کنم. خب اینم میتونید بهش بگید. اینم بد نیست که بیارید تو پروپوزالتون، گرچه حالا تو کشور ما زیاد این قسمت رو اهمیت نمیده. نتایجی که قابل انتظاره، اینو میتونید ازش بخواید و تو پروپوزال باید بیارید. بعضی از پروپوزال ها، دانشگاه ها یا سازمان ها اینو میخوان از شما که نتایج قابل انتظارتون چیه. با این دوتا پرامپت میتونید اینو داشته باشید. و تایملاین تو پروپوزال، اون قسمت آخر پروپوزال پرکتیکالیتی، اونجا باید مراحل اجرایی تحقیقتون رو تو پروپوزال بیارید. مثلا بگید که 6 فاز تحقیق من، هر فازی مثلا اینقدر طول میکشه، این کارا باید توش انجام بشه، بعضی وقتا حتی هزینه‌هاش هم بیارید. این دیگه با این دو تا پرامپت میتونید یه ایده ای ازش بگیرید که مثلا اینجا جای X تعداد ماه پروژه‌تون رو میذارید. مثلا اگه کارشناسی ارشد هستید، خب اینجا بین 6 ماه تا 1 سال باید بذارید دیگه. اگه دکتری هستید بین 3 تا 4 سال میذارید. اگه یه پروژه سازمانی بزرگ دارید انجام میدید که 5 سال طول میکشه، اینجا 5 سال رو میذارید. تاپیکتون هم که اینجا میذارید. و این دومی هم به شما نمودار گانت میده. نمودار گانت میده، خودش براتون نمودار رسم میکنه، تحقیقتون رو فازبندی میکنه، میگه تو هر فازی چقدر زمان نیاز دارید، چقدر منابع نیاز دارید، منابع مالی نیاز دارید، مثلا چقدر چند نفر آدم نیازه، حالا یه پروژه ملی باشه و این موارد. راجع به محدودیت‌ها و چالش‌هایی که ممکنه در تحقیق باشون مواجه بشید هم اینجوری میتونید ازش بخواید. تو پرامپت اول محدودیت‌ها و چالش‌ها رو به شما احتمالی دیگه، محدودیت‌ها و چالش‌های احتمالی رو به شما پیشنهاد میده. تو پرامپت دوم بهش میگید که خب هر کدوم از این چالش‌ها رو میذارید اینجا تو پرامپت دوم، تو این کروشه. میگه خب حالا بخوام اگه راه حلی برای غلبه بر این چالش یا محدودیت وجود داره، اون راه حل رو به من بده. اینم تو بحث محدودیت‌های تحقیق کمکتون میکنه. و ابسترکت پروپوزالتون هم در نهایت آخر کار اینجوری میتونید با این پرامپت ها ازش بگیرید یه خلاصه ای از پروپوزالتون. اما نکته مهم، این 5 تا نکته دوستان که بسیار مهم هستن و اینو حتما خوب به دقت گوش بدید اینجا رو. این 5 تا کار رو اگه نکنید کیفیت کارتون خیلی میاد پایین. اولیش چیه؟ یه پاراگرافی شما باید اضافه کنید به اکثر سوالاتی که الان ازش پرسیدید و تو اون پاراگراف، باز دوباره من یادم رفت اون پاراگراف اینجا بذارم، 3-4 خطه. تو اون پاراگراف باید بهش بگید اولا از منابع علمی، مقالات، کتاب‌های علمی معتبر استفاده کن برای پاسخ به سوال من، چون داریم پروپوزال پژوهشی انجام میدیم. دوما داخل متنی که برای من تهیه میکنی حتما رفرنس بده، هم در انتها رفرنس بده، هم داخل متن رفرنس بده. یعنی مثلا اگر 2 خط نوشتی رفرنس بده که از چه منبعی استفاده کردی، شماره صفحه هم بده.
اون صفحه‌ای که استفاده کردی رو بده. چون این کارو نکنید، حالا بهتون میگم چرا باید این کارو بکنید. اولا خب اگه نکنید که اصلا رفرنس به شما نمیده، بعد میخواین استفاده کنید تو مقالتون، تو پژوهشتون، بدون رفرنس که نمیتونید. این کارو حتما باید بکنید. حالا اگر از چت جی پی تی و کلود و اینها دارین استفاده میکنید که حتما باید اینا رو بدید. ولی اگه از الیسیت و سای اسپیس و جنی و اونا استفاده میکنید، اونا چون تخصصی تو ریسرچ کار میکنن، اون خودشون رفرنس میدن، نیازی زیاد نیست به این کار، خودشون رفرنس میدن. ولی اگه چت جی پی تی دارین استفاده میکنید یا کلود یا پرپلکسیتی البته رفرنس میده. خب اگه از پرپلکسیتی استفاده میکنید خودش رفرنس میده، ولی مشکل اینجاست که بعضی جا پرپلکسیتی مناسب نیست، بعد حتما از چت جی پی تی استفاده کنید، چون این مزایایی داره چت جی پی تی که بعضی جا پرپلکسیتی نداره. البته پرپلکسیتی رو هم استفاده بکنید، خیلی هوش مصنوعی خوبیه، من همیشه توصیه میکنم به همه پرپلکسیتی رو. ولی خب چت جی پی تی اووان که جدید اومده، این هم هیچ وقت از دست ندید. حالا توضیح میدم تو مورد بعدی راجع به انتخاب هوش مصنوعی مناسب. به هر حال پس بهش میگید مقالات و کتاب‌های علمی رو استفاده کن در پاسخات. داخل متنی که تولید میکنی به من جمله به جمله رفرنس بده، شماره صفحه بزن. در ادامه بهش میگید که مثلا مقالاتی که رفرنس میدی حتما مثلا 2 تا 3 تا، حالا این عددش دیگه خودتون تعیین کنید، از مقالاتی که تو رفرنسات استفاده میکنی مال 2-3 سال اخیر باشن. اینم بگید بیاد، چون نگید میره باز منابع قدیمی میاره، منابع جدید میبینین کم آورده. اینم حتما باید بشه. حالا این متن الان انگلیسیشو من یادم رفته بذارم تو اسلایدا، میذارم تو کامنت ها. خب متنشو بعد جلسه میذارم تو قسمت کامنت ها، تو کانال تلگرامم میذارم، چون اصلا کلا این متن خیلی مهمیه، 3-4 خط هم بیشتر نیست. خب این یک. دو، میگم این متن رو تو تمام این پرامپتایی که با هم کار کردیم تقریبا باید بدید، چون هر جا اینو ندید این رفرنس نمیده به شما اگه با چت جی پی تی دارین کار میکنید. دوم دوستان، اهمیت فالوآپ کوئسچن هاست. الان ما یه سری پرامپت اینجا با هم کار کردیم، اینجور نیستش که شما همین پرامپت ها رو بدین و تموم بشه. نه، شما اگه میخواین کیفیت کارتون بره بالا، همه این پرامپت هایی که داده شد باید پاسخی که به شما میده و ارزیابی کنید، یا خودتون با توجه به دانش تخصصی خودتون پرامپت طراحی کنید با توجه به موضوع خاص، در ادامه بهش بدید تا جواب اولیه‌ای که به شما داده کامل بشه. یا اگر هم تخصصتون کمه یا سوالی به نظرتون نمیرسه، هر پرامپتی که میدید بهش بگید که اگه سوال مهمی هست که من باید در ادامه ازت بپرسم، اون سوالات رو به من پیشنهاد بده. پیشنهاد میده، سوالا رو باید بپرسین ازش. مثلا 5 تا پیشنهاد میده، ارزیابی کنید، 1-2 تاشو انتخاب کنید که مهم‌تره، بپرسید ازش. یعنی پاسخ اولیه‌ای که به شما میده قانع نباشید به اون، حتما یه 2-3 تا پرامپت دیگه باید بهش بدید تا پاسخ کامل شه. خب اینو من رو تجربه‌ام دارم میگم. این پس اینه. 3، انتخاب هوش مصنوعی مناسب. یه توضیحاتی دادم خدمتتون که اگر بخواین هزینه کنید، که گفتم از بین الیسیت، سای اسپیس و جنی یکی رو انتخاب کنید، از اونها استفاده کنید. خب اون هزینه داره دیگه، چون اونا رایگانشون خیلی کم کار میکنه ها، رایگانشون تمام کار شما رو راه نمیندازه، مگه اینکه بخواید هر روز یه مقدار تعداد کمی سوال بپرسید، کارتون اینجوری خیلی طول میکشه. یه $20 $30 مثلا جنی $30، سای اسپیس بکنم $20، الیسیت $20 اینا. اگه هزینه بکنید که از اونها به نظرم استفاده کنید و متن کامل مقاله بهشون بدید تا برن از متن کامل مقاله های مهمی که شما رفتید سرچ کردین و در آوردید استفاده کنن و جوابا دقیق تره، کامل تره اینا. اما اگه نمیخواین هزینه کنید، وقتم خیلی ندارید، چون این کار یه مقدار وقتگیر است و میخواین فقط از چت جی پی تی رایگان استفاده کنید، یا از کلود نسخه رایگانش استفاده کنید، یا از پرپلکسیتی نسخه رایگانش که خیلی هم خوبه استفاده کنید. نسخه رایگان پرپلکسیتی چیزی کم نمیاره از نسخه پولیش، چون هر 4-5 ساعت شما 10 تا سوال میتونید ازش بپرسید رایگان. از نسخه پولیش میتونید رایگان بپرسید پرپلکسیتی رو. اما اگه دارید از اینا استفاده میکنید، به نظر من اولویت الان که من دارم با شما صحبت میکنم، اولویت با چت جی پی تی اووان هست که باز این چت جی پی تی اووان خیلی قوی شده دوستان. یعنی تو این چند روزی که من دارم باش کار میکنم فوق العاده قوی شده
اووان تو نسخه پولی هست. خب باز اینجا باید یه هزینه‌ای بکنید. ولی اگه از رایگانش دارین استفاده میکنین هم خب به نظرم اگه از رایگان استفاده میکنید این کار رو با 2 تا 3 تا هوش مصنوعی انجام میدید. یعنی از کلود رایگان استفاده کنید، از پرپلکسیتی استفاده کنید، از چت جی پی تی هم استفاده کنید. 3 تا جواب بگیرید، مقایسه کنید تا کیفیت بالا بره. ولی اگه میخواین هزینه کنید، چت جی پی تی اووان هم نسخه بسیار خوبیه، پیشنهاد بسیار خوبیه، چون قدرت واقعا زیادی داره. خیلی قوی شده. فوق العاده قوی شده. استفاده کنید میفهمید. ولی این نکته هم هست که ممکنه 1 ماه 2 ماه 3 ماه دیگه دوستانی که بعداً ممکنه این ویدیو رو ببینن، اون موقع ممکنه مثلا کلود یه دفعه آپشنی بده کلود قوی تر بشه. اینا رو دیگه باید زمان خودش بررسی کنید. تا 1-2 ماه پیش کلود قوی تر از چت جی پی تی بود. کلود پولی رو دارم میگم، قوی تر از چت جی پی تی پولی بود. الان چت جی پی تی قوی تره. و حالا دوستانی اگه هستن که 2 ماه 3 ماه 1 سال دیگه ممکنه این ویدیو رو ببینن، همون زمان باید ارزیابی کنید که کدوم هوش مصنوعی تو اون زمان قوی تر کار میکنه و بهتر. نکته 4 بحث کاستومایز کردن و تعریف پروژه است. شما از هر کدوم اینا استفاده میکنید، چه چت جی پی تی، چه کلود، چه پرپلکسیتی، یه قسمت کاستومایز کردن دارن. خب اونجا باید برید توضیح بدید آقا من دارم روی این پروژه کار میکنم، ویژگی‌های این پروژه اینه، اگه سوال تحقیقتون اینا آماده شده سوال تحقیقتون رو بذارین، اهداف تحقیق رو بذارین، رشته‌تون رو بنویسید، هر چی که لازمه اونجا تو قسمت کاستومایزیشن بذارید. جواب‌ها بهتر میشه. و سوالات رو هم به ترتیب تا آخر بپرسید تو یک هوش مصنوعی، نه اینکه مثلا 2 تا سوال رو الان اینجا از این بپرسید باز برین 2 تای بعدی رو از یکی دیگه بپرسید. نه اینجوری فایده نداره، چون سوالات جدیدی که شما میپرسید رو با توجه به سوالات قبلی پاسخ میده و وقتی سوالات رو همه رو میپرسید، حالا تو یه چت یا تو چند تا چت، ولی از یه هوش مصنوعی همه رو یک جا بپرسید، حالا اشکال نداره چند روز طول بکشه ها، ولی هر سوال بعدش سوال بعدی بیاد که مثلا سوال دهمی که شما پرسیدید 9 تا سوال قبل اونجا هست، میره از داده‌های اونها استفاده میکنه، پاسخ‌ها دقیق‌تر و بهتر. و پراکنده نپرسید، نه اینکه از چند تا هوش مصنوعی استفاده نکنید، نه استفاده بکنید، اصلا از چند تا هوش مصنوعی شما استفاده بکنید، ولی از هر هوش مصنوعی استفاده میکنید کل سوالات رو ازش بپرسید. اینجور نباشه که 2 تا سوال از این هوش مصنوعی 2 تا سوال از اون، ادامه رو باز برید توی هوش مصنوعی دیگه، اینجوری خوب نیست. و 5م بحث زبان انگلیسی که دوستان به زبان انگلیسی بپرسید پاسخ‌ها خیلی بهترن. 2 تا دلیل داره. یکی این که میره از منابع بیشتری استفاده میکنه، اکثر منابع انگلیسی استفاده میکنه، منابع انگلیسی هم در مجموع بسیار قوی تر از فارسی هستن. فارسی بپرسید میره از منابع فارسی استفاده میکنه، کیفیت منابعی که استفاده میکنه میاد پایین، خروجی‌ها ضعیف‌تر میشه. یه نکته. نکته دوم این که تو فارسی بعضی وقتا لغت‌های تخصصی رو شما درست ترجمه نمی‌کنید یا 5 تا ترجمه مختلف داره، شما یه ترجمه رو میذارید اون خوب متوجه نمیشه شما چی گفتید، پاسخهای غلط ممکنه بهتون بده. به خاطر همین حتی اگه زبانتون ضعیفه دست با شکسته بنویسید اونجا، همون رو انتخابش کنید، بگید آقا اینو گراماتیکالی ایمپرووش کن، جمله بندیتون رو درست میکنه. اگه خیلی زبانتون ضعیفه ترجمهش کنید، ترجمه فارسی رو بدید، ترجمه انگلیسی رو بگیرید، لغت‌های تخصصی رو چک کنید که درست ترجمه کرده باشه، اگه درست ترجمه نکرده ترجمه درست رو قرار بدید، باز انگلیسی بهش بدید پرامپت. و خب اینا نکات اصلی بود دوستان. هر سوالی دارید تو قسمت کامنت ها بپرسید، در اولین فرصت من پاسخ میدم. ما هر هفته ساعت 7 عصر پنجشنبه ها لایو داریم. موضوع لایو هر هفته رو ما به پرسش میذاریم تو قسمت کامیونیتی کانال یوتیوب و ممکنه فردا پس فردا جمعه شنبه یک شنبه اینا 4 تا 5 تا موضوع اونجا میذارم، یکیشو انتخاب کنید، موضوعی که بیشترین طرفدار رو داره اونو برای لایو هفته بعد انتخاب خواهیم کرد. تا هفته بعد، یا علی.